سلام دوستان، من لئوناردو خوارزمی هستم. حالتون چطوره؟ امیدوارم که خوب باشید و با یکی دیگه از مجموع برنامه‌های برنامه‌نویسی ریاضی در مطلب در خدمت شما هستم. در این آموزش قصد دارم نحوه کار با کلاس یوماینس رو به شما آموزش بدم. خب برای انجام این کار متغیری به نام ریزالت تعریف میکنیم و اون رو برابر با منهای مثلا 1000 قرار میدیم. برنامه رو اجرا میکنیم، جواب رو میبینیم. در مثال بعدی متغیری به نام ریزالت تعریف میکنیم و از کلاس یوماینز استفاده میکنیم و مثلا عدد 200 رو در اون قرار میدیم. برنامه رو اجرا میکنیم و منفی 200 رو میبینیم. در مثال بعد میام یک ماتریکس به نام ماتریکس 2×2 آ تعریف میکنیم. ماتریکس آ که 2×2 هستش و 1 و منفی 4 منفی 2 و 5 ماتریکس B منها ماتریکس A اجرا میکنیم و جواب رو میبینیم. به پایان این بخش رسیدیم. لایک و کامنت یادتون نره. وبسایت ما رو هم دنبال کنید. من به نظراتتون احتیاج دارم تا بتونم کیفیت این آموزش رو بالا ببرم. تا این آموزش دیگه شما رو به خدا میسپارم.